سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. مسئله که من رو به عنوان یک معلم ریاضی همیشه درگیر کرده اینه که چطور میتونم یه موضوع ریاضی رو توضیح بدم که یک دانش آموز یا دانشجو یا هر فردی که علاقه‌مند به ریاضی هست اون موضوع رو تا آخر خوب گوش بکنه. حتی مهمتر از اون، فردی که ریاضی رو دوست نداره چطور میتونم اون رو به ریاضی علاقه‌مند بکنم. برای این موضوع سالها تلاش کردم و کتاب‌های زیادی رو خوندم، تجربه‌های زیادی رو از این اون شنیدم و به این نتیجه رسیدم که افراد زمانی میتونن به یک موضوع ریاضی علاقه‌مند بشن که کاربرد اون رو در زندگیشون کاملا لمس بکنن و اون موقع هستش که هم علاقه‌مند میشن که اون رو گوش کنن و یاد بگیرن و همین که موندگاری بهتری تو ذهن افراد داره. به همین دلیل سعی میکنم در کانال یوتیوبم از این مطالب و از موضوعات ریاضی که کاربردهای در زندگی روزمره ما دارن سوالهایی رو براتون بذارم. امروز هم با این هدف این سوال رو مطرح کردم که اگر شما $1 داشته باشین و هر روز مقدار پولتون رو 2 برابر بکنین، بعد از 30 روز چقدر پول خواهید داشت؟ این موضوع کاملا یک موضوعی هستش که ما روزانه با اون سر و کار داریم و میبینید که حتی در سپرده‌های بانکی یا جایی که ما وام میگیریم در بحث موضوعات مالی شاید خیلی از وقتها درگیر این موضوع باشیم. حالا برای اینکه کامل این موضوع رو براتون توضیح بدم و جواب مسئله رو بهتون بگم چند ثانیه رو به شما فرصت میدم تا روی این سوال فکر بکنید. خب دوستان، من اگه بخوام این محاسبه رو شروع بکنم، یعنی با همدیگه این محاسبه رو بخوایم انجام بدیم، به این شکل میگیم خب روز اول $1 داشتیم. این برای روز اول. روز دوم ما میشه 2 برابر، یعنی میشه 2. پس تا الان مشکلی نداریم. روز سوم 2 برابر میشه، یعنی میشه 2 ضرب در 2 و حاصل میشه 4. روز بعدی که روز 4 باشه 2 برابر میشه و جواب میشه 8. خب می‌بینید که اعداد خیلی بزرگ نیستن و قابل درک و قابل محاسبه هست. کار سختی نیست. اما وقتی تعداد روزهامون جلوتر میره می‌بینید که اعداد سرعت رشدشون خیلی بیشتر میشه. یعنی در روز ششم ما $32 داریم. در روز هفتم $64 داریم. اعداد داره کم کم بزرگ و بزرگتر میشه. یعنی اگر من بخوام ببینم در روز مثلا 10 یا 20 چقدر دلار دارم، دیگه بچه‌ها اصولی نیست که بیایم همینجوری ضرب در 2 بکنیم. باید به فکر یک فرمول باشیم. به این روش چیدمان و قرار گرفتن اعداد میگن دنباله‌های هندسی. میبینید بچه‌ها، یعنی وقتی که من ترتیب اعداد رو مینویسم ببینید که به این شکل، یعنی هر روز ضرب در 2 میشه. در دنباله‌های هندسی فرمولی که میتونیم به صورت عمومی اعلام کنیم و به کمک اون هر روزی رو که میخوایم حساب بکنیم به این شکل هستش که مینویسن A1 ضرب در T به توان N منهای 1. A1 یعنی اولین عدد ما توی این سری از اعداد یا توی این در واقع دنباله که بهش میگن. در ریاضی به اولین عدد یا اولین موقعیتی که قرار میگیره میگن جمله. پس A1 یعنی اولین عدد یا اولین جمله.
تی چیه؟ اون مقداری که هر روز چند برابر میشه رو میگن. در واقع میگن بهش قدر نسبت. الان اینجا به ما اعلام کرده که هر روز پول ما 2 برابر میشه. پس تی بچه‌ها 2 هستش. خب اگر من بیام به کمک این رابطه رو بنویسم، جمله اول من که 1 بوده و قدر نسبت من 2 بوده به توان n منهای 1. خب الان مثلا میخوام ببینم روز 10 من چقدر پول دارم. می‌نویسم A10، جمله اول که 1، 2 رو میذارم و اینجا می‌نویسم 10 منهای 1. 2 به توان 9 512 میشه. عدد نسبتاً بزرگیه. مثلا بخوام ببینم روز 11 چقدر پول دارم، میشه 1 در 2 به توان 11 منهای 1. 11 منهای 1 میشه 10 و 2 به توان 10 میشه 1024. پس بچه‌ها میبینید خیلی داره اعداد بزرگ میشه. 512، 1024. تازه این برای روزهای 10 و 11 هستش. پس در روز 30، یعنی اگه من آسی رو بخوام حساب کنم، میشه 1 در 2 به توان 30 منهای 1. 30 منهای 1 میشه 29 و 2 به توان 29 بچه یه چیزی حدود 537 میلیون دلاره. میلیون دلار بسیار عدد بزرگی هستش. دوستان، این روشی رو که ما استفاده کردیم و اومدیم و فرمولش رو به این شکل برای شما معرفی کردیم، خب همونطور که میبینید تغییرات n اینجا به عنوان یک اندیس، یعنی در واقع مشخص کننده حالا شمارنده یا اون روز مد نظر ما هست، ارتباطش با این nی هستش که در توان قرار داره. یعنی تو مثالی که من برای شما زده بودم اگر دقت بکنید نوشتم 1 در 2 به توان n منهای 1. یعنی 2 ثابته، فیکسه، چون گفتیم که هر روز 2 برابر میشه. و میبینید که توان در حال تغییره. مثلا روز 3 شد 2 به توان 2، روز 10 شد 2 به توان 9. توان در حال تغییره. به همچین روابطی که پایه‌ها و ضرایبی که پایین قرار دارن ثابت باشن و توان تغییر بکنه میگن توابع نمایی یا اکسپوننشال فانکشن ها بچه‌ها. توابع نمایی یا اکسپوننشال فانکشن ها خیلی خواص در واقع خاص، ویژگی های خاصی دارن. مثلا من اگر بخوام نموداری برای اونا رسم بکنم به این شکل در میان که اینها در واقع اگر اون پایه‌ای که ما داریم در موردش صحبت میکنیم بیشتر از 1 باشه، یعنی الان توی سوالی که من حل کردم 2 بوده، یعنی بوده آن مساوی 2 به توان n منهای 1، بزرگتر از 1 بوده. نمودارهای اینا به این شکل در میاد. یعنی این توابع رشد بسیار سریعی دارن. یعنی رشدشون رو دارید میبینید بچه‌ها. حالا تو شکلی که من کشیدم که این قسمت منفی ها هم حتی نبود. یعنی روز اول ما $1 داریم. روز دوم $2 داریم. روز سوم $4 داریم. روز چهارم $8 داریم.
یعنی مگه اینا رو به هم وصل بکنم بچه ها میبینید رشد بسیار سریع داره. در حالت کلی اگر ما بخوایم نموداری برای کلی توابع نمایی رسم بکنیم، یعنی محدودیت اون n رو نداشته باشیم که عدد طبیعی باشه، مثلا منفی ها رو هم قبول بکنه، شکل ما به یه همچین شکلی تبدیل میشه. و می‌بینید که یک تابع کاملا صعودیه، یعنی بسیار رشد سریع داره و با گذشت حالا زمان یا اون مقادیر مقدار تابع شما خیلی خیلی زیاد میشه. و اگر اون پایه که در موردش صحبت کردیم کمتر از یک باشه، مثلا به این شکل اگر من بخوام در نظرش بگیرم، به این مدل تبدیل میشه، یعنی کاهشی با رشد بسیار سریع. این برای حالتی هستش که پایه ها کمتر از یک هستن. حالا میخوایم ببینیم که کاربردهای واقعی این توابع کجا هستن، یعنی کجا میخواد استفاده بشه. این نوع توابع یا این نوع رشدها روی سودای مرکب بانکی استفاده میشن که اگر دوست داشته باشید میتونید کامنت بذارید و من در مورد سود مرکب بانکی براتون یک ویدیو تهیه کنم. یا حتی تو ویروسی شدن محتواهای آنلاین، یعنی شما دیدین حتی بعض وقتا با وارد شدن و نصب یک فایل خیلی کوچیک تمام سیستم های شما ویروسی میشه. اونها بچه‌ها طبق برنامه‌هاییه که به اونها داده میشه و دقیقاً از این قانون توابع نمایی که به حالت رشد هستند تبعیت میکنه، یعنی جوری برنامه‌ریزی میشن که در کمترین زمان ممکن کل سیستم رو در واقع آلوده بکنن یا حتی هکشون بکنن. و سعی کردم تو این ویدیو نشون بدم که تمام زندگی ما آمیخته با ریاضی هستش و اگر ما خیلی از وقتها مطالب و مسائل ریاضی رو بدونیم به دردمون میخوره و اینطور نیستش که بگیم حالا چون من دانشجو نیستم دانشگاه نمیرم این مطالب به کار من نمیاد. این شکلی نیست و در تمام زندگی های ما آمیخته و ناگزیر از مسائل و درک مسائل ریاضی هستش. از اینکه زمانتون رو گذاشتید و به این ویدیو نگاه کردید و تا آخرش همراه من بودید بسیار ممنون و سپاسگزار هستم.